سلام علیکم. علیکم سلام برادران گرامی. زمستان اینا برف مشغولیت در زمستان با چی کار بر سرگردانیم در زمستان. یک چند روز اینترنت دیدیم هوا دودگی هوای تنج، یک سه روز افتوای میگم قطعون کردگی قطعون میگیم برف سخت میشه اینا. یک وجه برف زیادتره، یک وجه سخته. در بروش میگردی پود نمیخوته. بولوش سخت نیست، همش سخت دیگه. همین خیلی هوا گرم کرد، بارون بارید، خنک کرد، یخ کرد. گفتیم چند روز هوای بیکار نیستیم. هم پایینو در زمینی بیکاره حال نشون میدیم. جریه بیکارن نیست. یگون چیزی خضرو باشه، یگون سیب، یگون چیز داره. تمام. ما هم فدار داریم، داریم، تیرک، یعنی اراران. او پایین دام هستی، بسیارم. یگون 30-40 دانه هست. سرای بهار کردن نکار آقلی ما همیه. یک بعد آقل سوز کردن نکار در خوشگی آقل در کاره. برای همون این فدار چپا کردیستیم، ارارا تیرک کار چپا کردیستیم. چپاش میکنیم، میبینیم شو بهار و پاک میشن تا وقتی ساختمان کردن انشالله. بعد در کارش میفرماییم. حاضر وقتیم پوستش نمیکنیم یکی میبینیم وضعیتی بود هوا را. بریدن چپا کردن اینا یک طرف. اینا همین شاخوشنا میزنیم. اینه اول کردیم. نشیزم اونش نهال. همین نهالای همیاره میگم بسیارن. های مایداشنی میگیریم. جدا نمیکنیم، سرتیروفکا نمیکنیم. بسیارش میگیریم میبریم در همون زمینی که گفتم. زمینی خالیه. او میره و بای اجرا یک جبر کردن دکار تمام. در همونجا میگیم بریم بشونیم. ای بیکاری. نه ای بیکاری نه. ای بیکاری گفتن نمیشه. اینا میگو که برای پیشروی. اگر در باره زمین کسی جنجال کرد که همون نو اومدیم که مردم مقیمی بسیارترن دیگران. اگر جنجال کردن که زمین ای خود نکن، خیر زمین ای کسی هست ای خودش میکنیم درخت رو بشونیم ساز شوند. تا ساز شدن شد درخت رو نگه بین میکنیم. وقتی که چسبیدن بعد کسی که کارش میفرما کارش فرما. کبودی سازی خوبه. خیر شما تماشا کنیم و کار کردن گیریم. همدم بیاد آیی نرویدی پیشی رویم. همدم بیاد آیی نرویدی پیشی رویم. همه شد زرگردان زیغمی تو در گلویم. همه شد زرگردان زیغمی تو در گلویم. برای تو چشمی چارم شب روزی تیزارم. برای تو چشمی چارم شب روزی تیزارم. به هزار دیده جویم خدمی تو رازی کویم. به هزار دیده جویم خدمی تو رازی کویم. اگر از سفر نایی روم از غمی جدایی. اگر از سفر نایی روم از غمی جدایی. نرسد دیگر به گوشات نه صدا نه گفتگویم. نرسد دیگر به گوشم نه صدا نه گفتگو. یا باشه عزیز جو گفتگی همیجا. دیگه همیجا. من تلفگی. او بای پوینا. همشون خیلی پرگیای. کسی چیز نمیکره، کسی چیز نمیداره. برای همون گفتیم که اینا همین تیرکو را همینجا بشونیم. همینجا جبور میگیریم خیلی.
زیگزاگ میگن ایرا. کل زیگزاگ جبورش میگیریم. او باید میویا هینا. داشتای یا او میتیم. نصیب کارتشکا میکنن ای بهار. او جمیویا. او میگیری. او ممکنه رسد بعد زدی شخو میگردونیش او میخره. یارم کم کم او بودی وقتی 1 سال 2 سال اوج دادی بعد خودش هم خیلی همی به او روش میکنه میروه. این هم خیلی برادرای اینه کلند آوردیم. نه کلند آوردیم کلند خطی میکنیم کل جبور اول بعد جبور کندن درخت رو میشونیم. بازم گفتیم میگیم که یکی اگر یکون پرابلم باشه یکون کس گپ زنه که زمین ای موای مرحمت زمین ای خودت فقط که سفید رو منتصف شوند سال کشیده ای خودت گپ نیسته. یکی یکون تا اگر مزد داد میتی بمور ندادیمو صدقه ما کار سر میکنیم باز صحبت میکنیم. برادران جبور کنده استیم در وقت جبور کنی بار میکنیم در ماه دکبر رو یفتیم. این رو بوی به حد بهاری میکنه کی خیلی مایده نکی هر جور که نباشه رو ای خواه کلان خواه مایده بشکنیم کمک در دهن دادیم در تک یک دندون میدره نکی خیلی اینجای اینا مایده اگرو یک دندون راحت کرد دیگرش نفهمیدم. این ریشه تا بود با مزه میکنم. بویرو مردک برین بویرو به حد نغز میبینم. همین رو هست اید خیل سه خیل رو هست پوینتر میره دیگه خیل میشه نیکی اید دیگه خیل بو میکنم. به حد بوی با مزه. خیلی بوی بهار هم فهمیدیم در اول زمستان. در دستات میشه کی دستات بو میگیرن. چقدر این بو با نوار گرفته دادن نمیشه. طریق دستگاهی با نوارگیری قطعی با دیگر رو رسوندن نمیشه. اگه باورنی راحت میکنی. های کار ادامه میکنیم. او ایجا سر کردیم. هم خیلی اومدیم. هم خیلی رفتن میگیریم زیگزاگ. اینا برادر عزیز نیحال اولا در زمین سیخ کردیم یعنی شینوندیم. حالا ادامه داره. اینجا قبچش خطی ریختگی اینا اینجا با کلمه بسم الله الرحمن الرحیم با نیت شفا از درگاه الله خداوند خیر ما را قبول کنه. در این کارم نگفته نمونه که بعضی بچه ها سهمدار هستند. فیروز ایدیبک و دو برادر دیگر گفتن که نام ما را نگیر که افشا نشوه یا که برای چی صدقه کردیم در راه الله. ای برادرها درش ما هم حق داره. میشینونیم میریم به پیش. کندگی بسیار ای تاکجا را میرسونن نیحالای ما نصیب باشه. ای بهار آبشون میمونیم بو میبینیم کدومش میسوزه کدومش نمیسوزه. خاص که خطی که یاردم کردیسن ای دور خلوری دوران نگاه کردیسن که کسی غم نده. ای ما شنوندن میگیریم باز چخشق میکنیم. اشوا زریادم کم موندگی جبور کندگیمون خلاص شد. با دوام دادیم جبور کنی را هنی خشنوندیم اگر دیور باشه نمیدونم یکون 50-60 دونه شنوندیم 50-60 دونه شنوندیم یا لی بیچورای تو پویانه ایگه را توقنی نصیب باشه. نه این طرف هم شنوندنیم اون طرف هم شنوندنیم که ای هوا میبره ای جون خوات چندی که خوات کردیم همین قدر میشنونیم و ای چه کی کسی غم نته. بازم میگم برادرها زنده باشن برادرایی که دستگیری کردن فیروز ایدیبک و دو برادر دیگر. انشاءالله ما هم در خدمت شما هستیم. یه فراموش نکنی زنده باشید در امان الله.
همدم به یاد آیی نرویزی پیشی رویم همدم به یاد آیی نرویزی پیشی رویم همه شد زرگردان زی غمی تو در گلویم همه شد زرگردان زی غمی تو در گلویم